انسان همین طور قسم کرده میفروشه؟ خالاجانی من شما ببینین انتخاب کنین محقول کنین کدام نمودش در کارای چی قدری که در کارای ما قسم کرده اینا ترازو موندگی های میگیرم شما دا پیشنهاد میکنم دیدن کنین خالاجان کدومش خوبتر باشه شما میدونین یا خوبتر باشه؟ ببینین همش خوبه همش بهترین های کدامش که شما دا محقول های هی با فکرم این خولا نوبتشونه نگاه نمیکنن یا چی در خونه پیشکتون گوش نمونده است گوش کن منم اول فرمایش منو تیار کن بانوی زیبا در ما اگر هرچند ضرور هم باشیم هرچند کار هم داشته باشیم نوبت هم باشه لیکن قدر قیمت کلانسالا احترام کلانسالا ما همه وقت در جای اول میمونیم میفهمی؟ گوش کن منم من با نصیحت تو احتیاج ندارم با من درسی ادب و چون چی یاد نده چی اگر این خولا این قدر تار گیره من 4 تا تار میگیرم میدونی؟ نفهمیدم که نوبت شما رو بخشش داده بله راست میگوی تو 4-5 تا تورت میگیری 4-5 تا تورت میخری درسته که پول داری مال داری ثروت داری معلومه یکی بونو زیبا خوب میشید که بالای همه پولدار بدن مالدار بدنت تربیه درست میداشتی خوب میشی رفتاری خوب میداشتی خوب میشی احترام میگذاشتی خوب میشی تو با من درسی احترام یا نده وظیفت اجرا کن درست میگوی تو احتیاج به تربیه دادن من نداری و من ترا 10 سالم تربیه بدم تو تربیه نمیابی چون که آدم تربیه میافتگی در این سین سال الکای تربیه میافت میفهمی؟ و همین خاطر ما در آدمای بی تربیه چیزی میفروختگی نداریم داد و گرفت نداریم درمان شده شامدیم گوش کن منم اونقدر پول دارم که هم میتوانم خودت رو خرم هم همین مغازه چهکت رو سرم بانوی زیبا درست میگوی زورت میرسه که پلخونه مرا بلند بخری